هفته خبر تو خبر داره براتون از تازه ترین چشمه های دجالگری تو سال 92 و عزمایی که پیچیده تو کوچه علی چپ تا همه باور کنن که هیچ تقلبی در کار نخواهد بود. بنده حقیر مثل بقیه مردم یک رأی دارم. این رأی هم تا وقتی که در صندوق انداخته بشود هیچ کس از اون مطلع نخواهد بود. حالا ممکنه اون کسانی که صندوق دست اونهاست بعد باز کنن خط این حقیر رو بشناسن بفهمن بنده به کی رأی دادم. تا قبل از رأی دادن کسی مطلع نخواهد شد. بله، از نقطه که خط عضوی رو شناختن دیگه این که چه کسی از تو صندوق در میاد رو هم شناختن. و این هم از تازه ترین محصول دکان دین فروشی یعنی تقوای انتخاباتی که این ویزیتور عمامه دار میخواد اون رو اینطوری غالب کنه تا شاید کسی رو به پای صندوق بکشونه. من عرض میکنم اون کسی که پای صندوق انتخابات ریاست جمهوری نیاد این ضد تقواست، این گناه کرده. در یک شرایطی امروز این گناهه. اما ته خط سیدعلی از تو کوچه علی چپ میندازه تو اتوبان بدبختی های نظام و چراغ قرمز ولایت رو تو این انتخابات روشن میکنه. اونچه که اکثریت مردم، اغلبیت مردم اون رو انتخاب کردن بایستی همه تمکین کنن، همه باید زیر بار برن. اینی که وقتی برخلاف میل ما شد اونچه که اتفاق افتاده است مردم رو به شورش خیابانی دعوت کنیم که این اتفاق افتاد در سال 88. اینی که از خطاهای جبران ناپذیری است که اتفاق افتاد. بله، شورش خیابونی همون چیزیه که میتونه توی الا کلنگ دعواهای جناحی بزنه کل نظام رو هپلی هپو کنه. یکی دیگه از خبرهای هفته گذشته پنچر شدن لاستیک نجاتی بود که اهالی مماشات برای سیدعلی پرت کردن تا شاید از گرداب بحرانهاش بیرون بیاد. مذاکرات آلماتی. قبل از شروع این دور مذاکرات مامورای واشنگتن نشین سیدعلی تا تونستن برای نتیجه این مذاکرات کیسه دوختن. برای مثال این دو فقره سبزک تاریخ در رفته تو اردوی مماشاتی ها با زبان انگلیسی سلیس راهنمودهای ولایت پسند دادن. This round of negotiation should be actually given a grand bargaining. It both sides should think that they gain something out of a new round of negotiation. And the other main issue for Mr. Khamenei is that he wants to govern directly the country. Executive, he didn't have chance this kind of, governing and executing in the country. So this is very important to him to get at least some kind of enrichment, saying loudly, people, yeah, I won, you lost. I think we have to address this psychological issue to assure Iran's leaders that, yes, if you come, you will get this. You think the supreme leader is ready and willing to accept this package? I think so. اما به رغم همه مشوق‌ها و آب نبات‌هایی که روی میز سیدعلی گذاشته شد باز هم عثمان نشون داد که زهوار در رفته تر از این هاست که بتونه با یک گام پس گذاشتن به یکی از این آب نبات‌ها لب بزنه. به این ترتیب حتی یک تکه استخوان هم از آلماتی نصیب لابی‌های مماشات نشد. Ready? 1, 2, 3, catch! برای اثبات شفاف بودن مواضع هسته‌ای نظام، تیوی ریش به سراغ یک فسیل بیطرف رفت که به مصداق دم روباه شهادت بده که نظام کارش درسته. حالا آقا کی باشن؟ رئیس سازمان انرژی اتمی شاه که حالا شده کاسلیس شیخ. این که در مقابل غرب ایستادن و
با جرأت کارشون دارن ادامه میدن، بسیار کار مثبت و مفیدیه. بقیده من این داستانی که راجع به برنامه انرژی هسته ایران بعد از انقلاب راه انداختن بهانه جوییه. اینا در واقع با برنامه انرژی هسته ایران کاری ندارن، اینا اصلا با نظام حاکم در ایران کار دارن، میخوان اونو اذیت بکنن و تعذیب بکنن. بنابراین اگر اتم نبود یه بهانه دیگه پیدا میکردن. بهانه زیاده، نه حقوق بشر، نه چی، از این چیزایی که غربی‌ها میبافن و درست میکنن. نتیجه باخت مذاکرات آلماتی 2 به قدری تلخ بود که اصحاب مماشات دیگه همه ظاهرسازی‌های همیشگی رو کنار گذاشتن، حتی برخوردی که با خبرنگار نظام کردن. Thank you very much indeed for coming. We're going to have to stop the press conference. شما همیشه از ایران خواستین که بیشتر اعتماد سازی بکنه. درباره اتحادیه اروپا چی؟ شما من پاسخ نمیدید؟ متاسفم. از اونجایی که بی‌نتیجه بودن مذاکرات آلماتی یک دلپیچه شدید تو کل نظام ایجاد میکنه، این یارو بزبز قندی رو آوردن تا به نیروهای وارفته حالی کنه که چرا نظام نمیتونه عقب نشینی کنه. کشور گفت شما اگر سر قضیه هسته یک قدم برید جلو به کل ملت‌های جهان انرژی و امید میدید. شما اگر شکست تسلیم بشید به همه ملت‌های ضعیف در عالم خیانت کردید. چون یک ملت اینقدر آمد جلو، بقیه امید بستیم، همه چشما به شماست. اگر شما بگید آقا غلط کردیم، چشم، علم اصلا در اختیار شماست، نما دیگه ما بقیه جرأت نمیکنن، میگن اینا که اینقدر رفتن جلو آخرش وادادن، ما که هنوز هیچ کار نکردیم، ما چرا بریم؟ میگفت انگیزه رو از همه خواهید گرفت. بله، پشت این نقاب ضد استکباری میخواد بگه که اگه عظما یه قدم به عقب برداره باید تا ته دره سرنگونی معلق بزنه. No, he's not going to fall this time. This time he's not. بعد از اینکه ارتش آزادی تو سوریه با سریال فتوحاتش سنگرهای بشار رو یکی یکی درب و داغون کرد، این دیپلمات شیخ الموشکی نظام به صحنه اومد که دستورالعمل‌های سیماخری به بشار بده. سوریه توانایی خیلی زیادی داره. ببینید سوریه یک ارتشی داره، این ارتش دارای توانایی موشکی خیلی بالایی هستش. اون چیزی که من ازش اطلاع دارم صحبت صدها هزار موشک رو داریم میکنیم و این موشک ها آماده است و اگر قرار بشه منطقه به هم بریزه، اگر قرار بشه با این همه دخالت خارجی ها، با پول چند تا شیخک و شیخ یک حکومت پایداری رو در جبهه مقاومت از بین ببرن، حتما مقاومت تصمیم خواهد گرفت که اون هدفی رو که براش این موشک ها ایجاد شدن بدون نتیجه نگذاره. طرف خیال کرده با این پخ کردن ها دیگه همه جا میزنن، غافل از این که این موشک ها ممکنه روزی روی سر خودش خراب شه. چند جلو اینو نمینه دارم دام 2 دقیقه بگیر چقدر آقا دادم والله قابل ایجه در ورودی مشنگستان نظام مثل همیشه دلقک نظام نشسته که جذابترین تئوری های خودش رو اینطور بیان میکنه. مثلا میخوام بگیم نماز صحیحه ولی قبول نه. این آدم با چه بیانه بگه نماز صحیحه ولی قبول نیست؟ قبول نه. یه مثل چای تو آفتابه، چاییه هیچ که نمیخوره. بعد از اون میرسیم به رئیس پژوهش‌های فضایی نظام که به مصداق مرگ خوبه ولی برای همسایه اطمینان عجیبی روی محصولات فضایی نظام از خودش نشون میده. کسی قرار باشه اولین کسی که به فضا میره
خود شما باشین حاضر هستین که این کار رو بکنید؟ حالا با توجه به اینکه بالاخره ممکنه ضریب اشتباهاتی هم وجود داشته باشه تو این زمینه، شما حاضر هستین این کار رو بکنید؟ ببینید از دید اینکه ما مطمئن هستیم به طراحی‌های خودمون قطعاً اینطور هست، ولی از این لحاظ که من خودم رو از نظر فیزیکی و آمادگی ذهنی آماده ببینم چه این کاری رو بکنم، خیر. طبق معمول در آستانه نمایش انتخابات تیوی ریش با تکراری ترین ابتکارات برای گرم کردن تنور خاموش انتخابات آستین بالا زد. آقا شما اگه رئیس جمهور بودی چی کار میکردی؟ سعی میکردم که اول از همه روی امر رهبری تاکید داشته باشم، روی ولایت، چون کشور ما یک کشور اسلامیه و به خاطر ولایت فقیه که تا الان پابرجا مونده و مردم حول ولایت فقیه هستن، پس سعی میکردم اول از همه امر ولی فقیه رو انجام بدم. آخه بسیجی کشت مرده ولایت، اولین امر ولی فقیه که بخوای اطاعت کنی اینه که نمیتونی تو این نظام رئیس جمهور بشی. احتمالاً خبرنگار تیوی ریش که این مصاحبه رو گرفته خبر نداشته که توی یک کانال دیگه این حاج آقا نرینه سالار ماشاءالله مرد وظایف زنان تو این نظام رو اینطور توصیف کرده. شغل زن و شأن زن اول از همه این هستش که زن باشه، مرد نباشه، زن باشه، ادای مردا رو نخواد در بیاره. گاهی موقع تو این فیلمایی که میبینید زن رو بهش کارهای مردونه میدن برای اینکه میخوان زن رو از زن بودن خودش پشیمون کنن. یا مرتبه میبینید زن هفت‌تیرکش خوبیه، بزن بهادر خوبیه، رئیس یک گروه پلیس و امداد و نجات هست که کارهای خیلی خطرناک میکنه. این چه ارزشی داره؟ این چه ارزشی داره؟ زن باید زن باشه. یا اینکه مثلا فرض کنید گاهی موقع حالا ما هم رسانه هامون یه موقع‌هایی این گرد و خاک رو سرشون میریزه. تو اخبار مثلا تو بوق بکنن فلان خانم راننده تریلی شد، راننده اتوبوس شد. چه ارزشی است راننده اتوبوس و تریلی برای زن بودن؟ که ارزشی نداره. که زن در اولین شأنش باید زن باشه و در شأن دوم و شغل دومش اینکه همسر خوبی باشه و شغل سومش اینه که مادر خوبی باشه. و اون وقت اگه این سه شأن رو تونست حفظ بکنه، اون وقت مشاغل اجتماعی اونم متناسب با خودش، متناسب با زن، با حفظ حریم. در پایان دو نمونه از نبوغ چهار پایانی رو میبینیم که ساندویچ مغزشون اگر گیر هر کی بیفته ممکنه اینشتین بشه. رونالدو ويا يا الله يا الله ما الذي يحدث امامنا؟ يا سلام.